هویت قبلا تو ایران زیاد موضوعیتی نداشت. قبلا یعنی قبل از مشروطیت من یه پادشاهی بود، یه مشتم روحانیان و وزرا بالا و اشراف، بعد بقیه رعیت. بعد اونا دستور میدادن، اینا اطاعت میکردن. گاهی هم اینا شورش میکردن، زود سرکوب میشدن. این ساختار تاریخی ایران بوده. جاهای دیگه هم حالا در دوره‌های قبل‌ترش همین تجربه شوم تاریخی داشتن. از یه جایی به بعد از دوره روشنگری مثلا تو غرب مسئله فردیت انسان مطرح شد، حقوق و وظایف انسانی مطرح شد، قانونمندی مطرح شد و این قضایا و ملت‌ها از حالت رعیت در آمدن و تبدیل شدن به ملت. وقتی که تبدیل شدن به ملت خواستهایی دارن. در ایران در واقع در آغاز مشروطیت هنوز ما به صورت همون گروهی و فله‌ای داریم یه کارایی میکنیم و مثلا مراجع تقلید دستور میدن، مردم حرکت میکنن. ولی از دوره رضا شاه به بعد که من تصور میکنم این حرف اون مورخ خارجی که راجع به رضا شاه گفته که انقلاب واقعی رضا شاه کرده، به نظر من درسته. رضا شاه ما تقریبا جامعه ایرانی زیر رو کرد، یعنی اون حالت رعیت و اکثریت و اینا رو و اکثریت مخشوش یه جوری نظم داد، یعنی اومد مدرنیسم در ایران حاکم کرد، به این معنا که ادارات به وجود اومدن، سازمان‌ها به وجود اومدن، نهادها به وجود اومدن، حتی احزاب به وجود اومدن، دانشگاه ساخته شد، نمیدونم فلان، یعنی جامعه مدنی شکل گرفت. قبلا ما جامعه مدنی به اون صورت نداشتیم. در شما نگاه میکنید عکس‌هایی که از دوره اواخر دوره قاجاری هست، حرفه‌ها فلان حرفا، یه چیز خیلی عجیب غریب غم انگیزه. و خب پهلوی اول اومد این نظام به وجود آورد. نظام با نظم متفاوته. نظم یعنی از بالا دستور بدن، از پایین عمل کنن. شاه و رعیت، چوپان و رمه، یا به قول نیچه خدایگان و بنده. ولی این اومد گفت نه، اصلا یه جور دیگه نگاه کنیم. مردم بیان توی سازمان‌های مختلف، اینجا مجلس باشه، اینجا روزنامه باشه، اینجا دانشگاه باشه، اینا رو هم دیگه نظارت داشته باشن، هم مستقل باشن، هم رو هم دیگه نظارت داشته باشن و بدوستان داشته باشن. نظام اینه که یک سیستمی باشه که این سیستم در عین استقلال همپوشانی داره با هم دیگه. در دوره پهلوی دوم این نظام گسترده‌تر و دقیق‌تر شد و یک جامعه مدنی نسبت به وجود اومد که این توانست ارتباط بگیره با دنیا و دیگه اون اواخرش هم ما به جایی رسیدیم که خودمون از هیچ کشور دیگه کمتر نمی‌دونستیم و داشتیم کم کم وارد یک مرحله به قول خودشان وارد دروازه تمدن که نه، ولی به هر حال اصلا ما تمدن داشتیم، نیازی نداشته که وارد دروازه بشیم، ولی یه جوری در گفتگو با جهان قرار گرفتیم. در مورد رضا شاه صحبت کردیم که در واقع سعی کرد که یک نظام به وجود بیاره. همون موقع آدمایی متفکری مثل فروغی که خب تا حدی فیلسوف بود و مسلط بود به فلسفه غرب، اینا آمدن گفتن ما باید هویت ملی داشته باشیم. بعد هویت تعریف کردن، گفتن که هویت یه بخشش افتخارات گذشته و دستاوردها و میراث گذشته است، این یه بخشی از هویت ملیه. یه بخشی دستاوردهای مدیران کنونی جامعه است. یه مقدار هم پیشرفته است که در دنیا شده، ما میتوانیم از اون استفاده کنیم برای بهتر کردن آینده. یعنی هویت در واقع از 3 عنصر تشکیل میشه. یکی این که فرهنگ ایران خیلی خوب بشناسیم و اون میراثی که درست هست و به درد میخوره بیاریم وارد هویت امروزی ما بکنیم، بگیم مثلا ما این آدم‌ها رو داشتیم. ولی این کافی نیست.
الان ما چی داریم؟ باید تمام امکانات ملی بسیج بشه برای بهتر زندگی کردن مردم. اینم یه بخشی از هویت ماست که میگن این حکومت مستقلیه، این حکومت آزادیه، یا این حکومت عقب مانده‌ایه. بعد اما یه اتفاقاتی در جهان افتاده که اون اتفاقاتی که در جهان افتاده اونا میتونه کمک کنه که ما از این وضعیتی که داریم آینده بهتری بسازیم. اونا رو ما باید بیاریم جزء مثلا میراث بشری که فقط تو ایران که نیست، که توی اروپا هست، تو آمریکا هست، تو همه جای دنیا هست. خلاصه اینا به دلیل سرمایه عظیم آمریکا، بیشتر توی آمریکا این مجموعه ذخایر فکری بشر اونجا در واقع الان هست. خب اونا در اختیار هست، در انحصار کسی هم نیست. ما میتوانیم با اون میراث روبرو بشیم، داشته های خودمون رو با اون میراث مقایسه کنیم. مثلا حقوق بشر یکی از اون میراث هست، محیط زیست یکی از اون میراث هست، تبعیض، مخالفت با تبعیض نژادی، تبعیض جنسیتی، تبعیض فرهنگی یکی از اوناست. اینا چیزاست که همزیستی مسالمت آمیز یکی از اوناست. خب اینا وجود داره، ما باید خودمون با اون تطبیق کنیم. اگر قوانین ما با حقوق بشر منافات داشته باشه، ما باید قوانین رو عوض کنیم. حقوق بشر که نمیشه عوض کنیم، برای اینکه دستاورد مهمیه. یونسکو هر چی که درست کرده حاصل اون میراث بشریه. من که نمیتونم بیام یه عمارت 10 طبقه بسازم کنار نقشه جهان، بعد بگم به نقشه جهان هم من اهمیت میدم. نمیشه. این یه قاعده داره، تو نباید بسازی در حریم اون قضیه. حالا این هویت در زمان رضا شاه شکل گرفت. در دوره پهلوی دوم یه مقدار دیگه خیلی بیمزه کردن که ناسیونالیسم مثبت و فلان حرفا. البته آدمای مثل مصدق بودن گفتن که بعد ما موازنه منفی داشته باشیم، یعنی به هیچ کس باج ندیم، نه اینکه به یه عده باج بدیم به یه عده باج ندیم، به هیچ کس باج ندیم و در یه صلح و صفایی با همه باشیم. خب این ایده ها نگرفت و بعد هم دیگه این هویت ملی که داشت کم کم شکل میگرفت در طول 40-50 سال حکومتی دوره و اصلا قبلا نبود به این صورت. مثلا از ایران شهر صحبت شده توی آثار قدیم، ولی این توی افکار عمومی که نیست. ولی الان در این دوره مثلا جنگ که شد، ناگهان این هویت ملی خیلی قوی شد. ظاهراً مردم با پرچم دین رفتن جلو، ولی در این حال هم برای کشور خودشان جنگیدن، برای شهرهای خودشان جنگیدن، برای وجب به وجب این کشور جوانای ما کشته شدن. خب این هویت ملی عملاً تقویت کرده. ولی به جای هویت ملی اینا آرام میگفتن هویت دینی مهمه. هویت دینی یه چیزی مخالف حکومت هویت ملی. یعنی هویت دینی میگه تمام مسلمان ها یا امت واحده هستن، منافع اینا باید در نظر گرفته بشه. ما میگیم نه، اونا خیلی خوبن، ما باید کار خودمون رو بکنیم، در ارتباط با اونا باشیم یا اگر خواستیم کمک کنیم، ولی ما جزء اونا نیستیم. این تفاوت بین هویت ملی و هویت دینی که مثلا رهبران دینی ما گفتن که مثلا اول فکر می‌کردن که خب این کار ساده است، گفتن که اصلا خلیج فارس حالا ما نمی‌دونیم خلیج مسلمانان مثلا ایراد نداره. بعد دیدن نمیشه، یا رو یک وجب خاکش نمیده، اما اون که عراق یا سوریه است یا عربستانه، اما تو میگی من این خلیج میخوام ملی کنم، که نمیشه که. بنابراین هویت دینی یک به کل یک دین اشاره میکنه و در واقع با نوعی ملی گرایی مخالفه، ذاتاً مخالفه، نمیتوانه مخالف نباشه، برای اینکه اون یک گستره بزرگی در نظر داره. اینجا راجع به حکومت اسلامی خب خیلی فکر کردن، نظرشونه، مسئله نیست، ولی من دارم تضاد منافع بین هویت دینی و هویت ملی رو میخوام مطرح کنم. ما میتوانیم به دین احترام بذاریم و هویت ملی ما داشته باشیم، کما که در دوره پهلوی این اتفاق افتاده دیگه. تو همین استانبول که میرفتید، اینجا سینما بود، اونجا مسجد بود، اونجا عرق فروشی بود، اونجا نمیدونم حسینیه بود، اصلا اینا با هم یه تضادی نداشتن. خب باید وجود داشته باشن همه اینا، اصلا چه تضادی دارن؟
یارو عرق میخورد بعد دهنش میشست وضو میگرفت نماز میخوند. اصلا این منافاتی نمیدیدن بین این قضایا. تربیت چنین جوری بود. اصلا تربیت شیعه یه جوری آسانگیره. بعد ولی اینه یه دفعه ما بیایم بگیم مثلا حکومت واحده، امت واحده، اصلا خب از اون آغاز اینا گفتن به جای ملت گفتن امت. وقتی شما امت مطرح میکنید دیگه اصلا ملت معنی نداره، بعد یکیش از بین بره. الان یک کمی این نظریه تعدیل شده و منافع ملت، چون دیدن که اونها اینجوری فکر نمیکنن، ما حسن نیت ما به هیچ وجه به این طرح مسئله کمک نمیکنه. بنابراین هویت یه امر تقریبا شناوره و تغییر یابنده و تکامل یابنده است. هویت یه امر ثابتی نیست، ولی پایه‌هاش دستاوردهای یعنی میراث گذشته است، دستاوردهای امروزی است و نگاه پیشرو نسبت به آینده است. میراث فرهنگی فقط اون چیزی نیست که از گذشته مانده. من و شما که داریم برای فرهنگ کار میکنیم جزء میراث ملی هستیم، میراث فرهنگی هستیم. یعنی زنده ها جزء این کار هستن. هر یار شاطر جزء میراث فرهنگیه. صادق قدر جزء میراث فرهنگیه. میراث فرهنگی تصوری که الان دارن مدیران دولتی اینه که یه جای خرابه ها و نمیدونم عمارات قدیمی و این قضیات. نه، آدم ها مهمتر از همه اینا هستن. آدمایی که توی کشور دارن کار فرهنگی انجام میدن و مورد قبول مردم هستن، اینا بخش میراث فرهنگی هستن. خب یادم مثل بهمن محصل چیز میراث ملی دیگه و میراث فرهنگی. تو وقتی که این آزار بدی ضد میراث ملی عمل کردی. همینجوری که صنایع دستی لغت غلطیه، میراث فرهنگی هم به طور غلط فهمیده میشه. میراث ملی میراثی است که قبلا وجود داشته و ادامه داره. اون ادامه وابسته به اون گذشته است و بعد با همدیگه دیده بشه. زبان ملی در واقع به خطر نخواهد افتاد به دلیل اینکه بیش از 1000 سال هست که این زبان در معرض تطاول قرار گرفته. یه وقتی تقریبا تمام دانشمندان و آدم‌های نخبه جامعه ما به عربی می‌نوشتن، برای اینکه هم خودشون به حکومت‌های عربی نزدیک کنن، هم عربی زبان عام‌تری بود در کل امپراتوری اسلامی. اما یادم مثل فردوسی، یادم مثل رودکی اومدن و مسیر عوض کردن و زبان دوباره رایج کردن. یا یه منطقه خراسان اومد اون قدرت خودش منتشر کرد در کل ایران. زبان از بین نمیره، ضعیف میشه، گاهی در یه دوره‌های ضعیف میشه یا در دوره‌های تقویت میشه. الان به گمان من زبان داره خیلی بهتر شده از گذشته. یعنی یک چیزی در روح ملی هست که وقتی خطر احساس میکنه واکنش نشان میده. مثلا وقتی جنگ شده بود و مرتب میگفتن موسیقی حرام هست، خانواده‌های بسیار زیادی بچه‌شون فرستادن کلاس موسیقی و نزدیک مثلا 2-3 هزار نوازنده به وجود اومد که توی این 2-3 هزار نوازنده‌ای که بلدن ساز بزنن، به قول آقای علیزاده بهترین نوازندگان تاریخ موسیقی ما الان داریم. خب حاکمیت که نمیخواست این کار بشه که. همون موقع بچه‌ها رو فرستادن مثلا خطاطی یاد بگیرن که زبان خوشنویسی از بین نره. همون موقع بسیار کار دیگری. وقتی که شروع کردن اینا به عربی صحبت کردن، گفتن این فشل شده، اون فلان شده، همون موقع زبان روزنامه ها رو ما میبینیم که داره کلمات فارسی توش زیاد میشه. بعد پاکیزه شد زبان روزنامه ها. بعد الان روزنامه ها زبان رسایی دارن. مقاله‌ای که بعضی از آدما می‌نویسن، آدمایی که روزنامه‌نگار واقعی هستن، یه زبان شسته رفته و تمیز مؤثری دارن و آدم حس میکنه که این آدم قادری که حرف خودش به طور کامل به دیگری منتقل بکنه. حالا در دوره گذشته بوده، ولی الان زبان هم تو ادبیات هم توی رسانه‌ها
از بین نرفته و بلکه حتی تقویت شده و بهتر شده. زبان رو به پیشرفت، البته زبانهای دیگه نفوذ خواهند داشت، برای اینکه یه مسئله به نام گلوبالیسم و جهانی شدن و چیرگی تمدن‌های مسلط بر تمدن‌های کوچکتر بالاخره این عواقبی خواهد داشت و شاید در آینده یه مقدار زیادی ما فینگلیش صحبت کنیم، یعنی فارسی انگلیسی صحبت کنیم، برای اینکه موبایل و اینترنت و اینا ما رو به طرف فینگلیش داره حرکت میکنه به قول شاملو. ولی اینا نمیتوان روی اساس زبان ترتیب بزنه تا موقعی که آثار ارزشمندی در یک زبان پدید میاد، زبان در معرض مخاطر قرار نمیگیره. موقعی زبان در معرض مخاطر قرار میگیره که آثاری که در اونجا میاد ضعیف، مبتذل، نازل و ناتوان باشه. وقت زبان محاوره به خطر میفته، زبان مردم هم به خطر میفته. من گمان دارم که آسیب دیده زبان فارسی، ولی خطری تحتش نمی‌کنه.